السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما در اسلام چیزی به نام خواهر خاندگی یا برادر خاندگی نداریم. هیچ چیزی در اسلام به این شکل نیست که به شکل برادر خاندوی و خواهر خاندگی باشه. بر همین است که سوال و جوابای شما را یک خواهر از خواهر و یک برادر از یک برادر میگیره و به ما میرسانه و ما نمیخوایم که مستقیم با شما در تماس شویم. حتی اگر ما بگویم که شما خواهر ما هستید یا برادر ما هستید، خب برادر اگر هستیم برادر هستیم، مردها هستن. اما با خواهر اگر ما بگویم شما خواهر ما هستید، بله خواهر ما هستید، اما خواهر خواندگی در اسلام نیست. خواهر خواندگی در اسلام نیست به خاطر که چنین چیزی اصلا در اسلام نبوده و حکمت های خیلی زیاد داره که و به یک زن جایز نیست که یک مرد بگه او من فلانی بیادر خاندیم است. این جایز نیست برش، و برای یک مرد جایز نیست که بگه او فلان خواهر خاندیم است. وقتی که ما در مراودات و مکاتبات در زندگی روزمره میگیم خواهر فلانی یا خواهر فلانی، بله نهایت ادب است، نهایت معاشرت است، نهایت مراودت و مکاتبت است، نهایت افهم و تفهیم است. اما ای که ما بگویم که فلان زن، فلان دختر، فلان این چی است، برادر خانده ایم است، این درست نیست. یا خواهر بگوید که آف ای خوب برادر خانده ایم است، نه خیر، چون این چیز در اسلام نداریم. چرا نداریم؟ به خاطر که انسان ها ولو که برادر خانده و خواهر خانده هم باشن، اینا نفسی دارن و این نفس های اینها روزی از روزها هر قدر که کوشش بکنن، سعی بکنن، تلاش بکنن، شیطان چیزهایی را در افکار اینا زرق میکنه که شایسته نیست که در مقابل کسی که این مرد او را خواهر خوانده و یا این خواهر او مرد را که برادر خوانده، شایسته نیست که در افکار اینها چون این چیز بگرده. شاید خواهر بگه که دلم پاک است، من هیچ چیز در دلم نیست. بله شاید دل شما پاک باشه، اما ما شما سوال میکنم آیا دل شیطان پاک است؟ نه خیر. و این از رسول الله میگم صلی الله علیه و سلم، هر وقتی که یک مرد و زن نامحرم با هم خلوت کردن، تنها بودن، نفر سوم در بینشان شیطان است. نفر سوم در بین این دو تا شیطان است. بله شاید دل شما خواهر پاک باشه، دل شیطان پاک نیست. بسیاری خواهرات در بخش حجاب، در بخش پوشش اسلامی و در مسائل دیگر هم همی دلیل پیش میکنن، استدلال میکنن استاد جان دل ما پاک است. بله شاید دلتان پاک باشه، دل شیطان پاک نیست. و یک موضوع دیگر باید متوجه باشیم که رسول الله میگه صلی الله علیه و سلم، هر انسانی که به دنیا می آید با او یک شیطان به دنیا می آید و او شیطان در داخل جسم ازی هست که او قرین یاد می شه. وقتی که صحبت کرد رسول مبارک صلی الله علیه و سلم، بی بی عایشه صدیقه رضی الله عنها گفت که یا رسول الله در جان همه هست، پس در جان تو هم هست؟ رسول مبارک صلی الله علیه و سلم فرمود بله من هم قرین دارم، اما قرین ما جز به نیکی به دیگه چیزی مرا سفارش نمی کنه. اما چون او رسول مبارک صلی الله علیه و سلم بود، پیامبر الله بود، پیامبر رب ما بود، امین بود، محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم بود، خاتم الانبیا بود، مقام اونا خیلی خیلی بزرگ پیش الله سبحانه و تعالی که حتی به شب معراج رفت و عالم بالا، یعنی خیلی مقام بزرگ داره. اما این صرف در شأن رسول الله صلی الله علیه و سلم است، هیچ بنده دیگه در دنیا چنین نیست. قرین هایی که در بدن ما هست هیچ کدامشان مسلمان نیستن، اونا شیاطین هستن. در لفظ حدیث این قرین ها به نام شیاطین آمده. پس ای خواهر من، وقتی که تو میگی برادر خوانده دارم، در بدنت یک شیطانک است. یک، در بدنت نفست است. دو، در بدن از او برادر یک شیطان قرین است.
در بدن از اون نفسش هست. چهار دشمن دارید شما، چهار دشمن. شاید انسان خوبی باشد ای برادر، شاید شما هم انسان خوبی باشد، شاید دلتان پاک باشد، اما دل او شیطانی که در بدن شما هست و دل او شیطانی که در بدن برادر است، دل از اونا پاک نیست. از این خاطر ای بسیار زیاد تشریحات کار داره. به می خلاصه میکنیم چون سوالات خیلی زیاد است. برادر خاندگی و خواهر خاندگی در اسلام ما نداریم. الله سبحانه و تعالی هدایت من کند. آمین یا رب العالمین.